अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीदवार इंशाल्लाह जोर बाशिन व सेहतमंद बाशिन. ای وقت ما موجود هستیم در امام بارگاه خاتم الانبیا. امشب یک مشهور قاری را از ایران دعوت داده، قاری حامد علی زاده را که اونا امشب در زی محفل برای از مو تلاوت کلام پاک منه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. یک چند جمله انشالله کی این محفل ازمو پر نور است، مزید پر نور شونه و دزی محفل جشن عظیم هم مداحی و هم منقبت خانی درباره اهل بیت اطهار علیهم السلام و هم تلاوت قرآن مجید که شما از این محفل نورانی موضوع شده رئی هستین. اما که خبر کرین این سلسله جشن آیات شعبانیه که آغازی روزی یا ماه شعبان قد ولادت زینب کبرا سلام الله علیها است و همینطور ولادت عظیمی که دسیوم شعبان است، سالار شهدا ابا عبدالله الحسین علیه السلام است و چهارم شعبان ولادت علمدار کربلا ابوالفضل العباس علیه السلام است و همینطور پنجم ماه شعبان طبق بعض روایات ولادت با سعادت سید الساجدین امام زین العابدین علیه السلام است و در نیمه عظیما که عظیمترین روز است برای تمام انسانیت، برای تمام جهان اسلام، روز ولادت با سعادت منجی عالم بشریت است که واقعا ایما کل از ایما را من روایات امیر گفتن اعیاد شعبانیه که در ماه شعبان عیدهای خلاصه زیادی مدره و در زی ماه است که یکو شهادت هم نیست، ماهی است که خوشحالی فاطمه زهرا است، خوشحالی علی مرتضی است. اونایی که انشاءالله حج رفتن بزرگان میگم خداوند عالم حج را قبول کنه. اونایی که سرزمین عرفات رفته، سرزمین عرفات یکی از ریزه کوس و نام از است جبل الرحمه، جایی که آدم علیه السلام اونجی اماده. طبق روایت توبه آدم علیه السلام در این جای قبول شده. مگه آدم علیه السلام بعد از اینکه از بهشت بیرون شده 100 سال گریه کرده و 100 سال ناله و زاری کرده که آدم علیه السلام را مقامشی ملاو شونه. وقتی که آدم علیه السلام 100 سال گریه کرده، بعد از او من قرآن مجید است که ما آدم علیه السلام را خداوند عالم میفرماید بعضی از کلمات را یاد دادم. وقتی که آدم این کلمات را یاد گرفت توبه آدم قبول شده. او کدام کلمات است؟ این را از مفسرین از روایت رسول کرامی نقل مونه که او کلمات ایلی رنگ است که یا آدم جناب جبریل علیه السلام میگه یا آدم بخوانو و جناب آدم علیه السلام جبریل میخوانه و آدم اسبش میخوانه. میگه یا آدم بخوانو، چی را بخوانو؟ یا حامدو بحق محمد، یا عالیو بحق علی، یا فاطر السماوات والارض بحق فاطمه، یا محسن بحق الحسن، یا قدیم الاحسان بحق الحسین. ای که من مثلا سوره بقره میگم آدم را کلمات را یاد دادم، اینی کلمات است. یعنی نامی پنجتنی پاک را وقتی که آدم علیه السلام میخوانه توبه آدم علیه السلام قبول مشنه. میخوایم این جمله را بگم که در برکت امام حسین علیه السلام وقتی که نام امام حسین علیه السلام بر زبان جناب آدم جاری بشنه، یک مرتبه بدن آدم در لرزیده مایه. حضرت آدم علیه السلام بدن چی در لرزش مایه. یک مرتبه از خداوند عالم سوال مونه خدایا این حسین کی است؟ این نام حسین چی عظیم نامی است؟
امی که نام حسین بر زبانی عظمت جاری شده، تمام وجود عظمت لرزیدن آماده. و جناب جبریل از جانب خداوند عالم جواب داده که حسین فرزند نبی آخر الزمان است. دیگه تشکر منیم از تمامی شما، مخصوصا از پدرایی که شرکت کردن. این پدرایی که در این محافل قد بچهای خماده لیست اولادهای فور گرفتین، شما در حقیقت است حق پدری را در حق از اینا ادا کنید. همینطور تشکر منی از مصباح القرآن اکادمی که سالهای سال اینا که خدمت کردن در این معاشره برای بچهای اسمو، برای نوجوانای اسمو و خیلی ها که قد قرآن و قد معارف قرآن تلاوت و اینا آشنا کردن. و همینطور که تشکر منیم از قاریای محترم که واقعا که مخلصانه و خالصانه وزیرا کار منن و کار کردن. انشاءالله تمامی عاقبت بخیر باشیم، تمامی از یاران مهدی زهرا باشیم. یک صلوات بخوانیم بر محمد و صل علی محمد و آل محمد. پای غازی حسین تسبیحوں میں وفا وفا کہہ کے پایا غازی حسین نے تسبیحوں میں وفا وفا کہہ کے چہرہ غازی کا چومتی ہے عالیہ بھی خدا خدا کہہ کے تیرے لب پر میری گواہی ہے کیا طبیعت میں تو الہی ہے تیرے لب پر میری گواہی ہے کیا طبیعت میں تو الہی ہے بن کے زہرا بلاؤں گی تمہیں غازی رضا رضا نعرے حیدری. بن کے زہرا بلاؤں گی تمہیں غازی رضا رضا کہہ کے اور سب کو مشکل سے جو بچاتا ہے خود خدا کے جو کام آتا ہے سب کو مشکل سے جو بچاتا ہے خود خدا کے جو کام آتا ہے لوری دیتا ہے وہ علی تمہیں مشکل کشا کشا کہہ کے لوری دیتا ہے وہ علی تمہیں مشکل کشا کشا کہہ کے بڑی آوازیں بلند صلوات صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. الله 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 ما شاء
أحسن جليل يا أستاذ أحسن جميل أحسن إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. الله ما شاء الله أحسن طيب الله ما شاء الله حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. الله الله لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. الله يا حبيبي حفظك الله ما شاء الله أحسن حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها ونفس
فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها صدق الله العلي العظيم. ویڈیو اینمینجی اختتام شد. امید مونم که ویدیو خوشی مامادا باشه. ویدیو ازمو اگر خوشی ماماد ویدیو رو ایک لایک کنین، چینل وزمو را سبسکرایب کنین و که دوستای خود ضرور شیر کن دیگه. ملاو مشنی در نیکست ویدیو. تا او وقت را دیگه خدا حافظ و ناصر از تمام شد.